سلام خدمت همه دوستان و بینندگان عزیز، حالتون چطور؟ امیدوارم هر جا هستین خوب و خوش و خرم باشین. آریان رسولی پور هستم. به یکی دیگه از ویدیوهای کانال یوتیوب من خیلی خوش اومدین. امروز میخوام در مورد تفاوت سام و انی در زبان انگلیسی باهاتون صحبت کنم. پس بریم که سوار بر مرکب انرژی با من همراه باشین. خب من تصویر خودم بستم تا اسلاید نمایش داده بشه. بله، همونجور که میبینین سام و انی جزء کوانتیفایر های زبان انگلیسی هستن. اما کوانتیفایرز چیه؟ کوانتیفایر ها حروف اضافه یا عبارت های هستن یا کلماتی هستن که مقادیر رو برای ما تو زبان انگلیسی یا هر زبانی معلوم میکنن. مثلا میگیم مقداری شکر، 2 کیلو شکر، که یک کوانتیفایر مجهوله. مجهول به چه معنا؟ اینکه قابل شمارش نیست، غیر قابل شمارشه. یعنی اینکه ما نمیتونیم با دست شکر رو بشمریم، برنج رو بشمریم. این مقادیر مجهول یا uncountable nouns یا uncountable quantifiers needed هستن. یعنی نیاز به کوانتیفایر های غیر قابل شمارش دارن. مقادیر معلوم یا قابل شمارش شامل دو عدد بوک یا کتاب، 2 عدد CD، 1 قلم و چیزهایی هستن که ما میتونیم بشماریمشون. خب پس بریم که ادامه درس رو داشته باشیم. اما تفاوت سام و انی چیه؟ برگردیم به بحث خودمون. سام برای بیان مقادیر غیر قابل شمارش، مفرد و اسامی به کار میره. یعنی اسامی غیر قابل شمارش مفرد و میتونه همچنین برای اسامی قابل شمارش جمع به کار بره. پس اسامیش ثابته، فقط سام برای اسامیه. اینو در نظر داشته باشین، افعال و چیزای دیگه نیست. و به 2 صورت مفرد قابل شمارش، غیر قابل شمارش و جمع قابل شمارش تقسیم میشه. یعنی که مثلا ما میتونیم بگیم در ادامه چند مثال از سام میبینیم. Do you drink some coffee? Do you drink some coffee؟ خب کافی که غیر قابل شمارشه و مفرده، پس باید با سام بیاد. مثال Do you buy some apples for me? Do you buy some apples for me؟ آیا تعدادی سیب برای من میخری؟ چی رو اینجا متوجه شدیم تا الان؟ بله، سام در جمله های مثبت یا سوالی میاد. مثال بعدی که میشه جمله مثبت. حالا تا الان این 2 مثال جمله های سوالی یا استفهامی بودن. در جمله مثبتی که ما میبینیم میگه Please borrow me some money. Please borrow me some money. خب چرا مانی اومد؟ مانی مگه ما پول نمیشماریم؟ مقدار نداره؟ داره، اما مقدار معین مثل 1 پول 2 پول نداریم. ما مثلا یه واحد پول داریم، مثل ریال، دلار، یورو، هرچی. میگیم 200 یورو، 1 میلیون ریال، یا مثلا 100 دلار. در این حالت پول ما نمیگیم 100 عدد دلار، میگیم 100 دلار. پس چون پول ما نمیشماریم، به معنای اینکه تک به تک بشماریم 1 پول 2 پول 3 پول، واحدش پول داریم، پس باید از سام استفاده کنیم. Do you borrow me some money? Do you borrow me some money؟ آیا تعدادی پول به من قرض میدی؟ یا please borrow me some money که یه جمله مثبته، سام اومده. یا یه مثال دیگه Could you write some letters to your father? Could you write some letters to your father؟ خب آیا میتونی تعدادی نامه، خب نامه قابل شمارش معین نیست، معینه دیگه. ما نمیگیم که مقداری نامه، میگیم 2 تا نامه، 3 تا نامه. کانتبل و جمع. پس میتونیم از سام استفاده کنیم. Could you write some letters to father؟ میتونی تعدادی نامه برای پدر یا پدرت یا fathers بنویسی. Do you need any help؟ Do you need any help؟ حالا انی چیه این وسط قضیهش؟ انی برای اسامی غیر قابل شمارش مفرد و قابل شمارش جمع به کار میره، مثل سام. اما با چه تفاوت؟ اون برای حالتهای منفی یا سوالی به کار میره، ولی سام برای حالت مثبت و سوالی به کار میره. پس با سوالی هر دو میتونن برای جملات سوالی به کار برن، اما سام برای جملات مثبت اخباری است و انی برای جملات منفی اخباری. خب اما یک حالت هم داریم که انی برای حالتهای مثبت اخباری به کار بره. چه حالتیه؟
in if clause and other rare cases. وقتی ما در موارد نادری if clause و یا موردهای مشابه داشته باشیم میتونیم از any در حالت مثبت اخباری استفاده کنیم. مثلا این حالت نادر رو برای شما اول مثال بزنم ولی بعد میریم سراغ حالتهای رایج‌تر. If you feel cold, you can wear any of these warm clothes. اگه احساس سرما میکنی میتونی هر کدوم از اینایی که لباسای سرد و لباسای گرم رو بپوشی. اگه احساس سرما میکنی میتونی هر کدوم از این لباسای گرم آقا بپوشی. خب این یه تعارفه و ما با ایف میاریم. خب تعارف جدی، البته نه که تعارف فارسی. بنابراین میتونیم از any استفاده کنیم چون ایف کلوز و تعارفیه جملهش. حالا زیاد موردهای نادر و کمیاب و ذهنتون رو درگیر نکنیم، بریم سراغ موردهای رایج‌تر از حالتی که any داشتیم. Do you need any help? Do you need any help? یا آیا کمک نیاز داری؟ جمله سوالیه. و اینکه help هم uncountable و single. ما دو کمک نداریم که اسم غیر قابل شمارشه. I don't need any water. I don't need any water. من به هیچ آبی نیاز ندارم. من به مقداری آب نیاز ندارم. خب آب غیر قابل شمارشه و مفرده. پس میگیم که باید از any استفاده کنیم تو این حالت. He doesn't read any magazines. He doesn't read any magazines. خب این مثال ببینیم. any اومده بعدش اسم جمع قابل شمارش. مجلات خب 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا تعدادی هستن که میتونیم بشماریم دیگه چند تا مجله. پس میایم any میاریم. یه بار دیگه he doesn't read any magazines. Does she write any books recently? Does she write any books recently? خب میگه که آیا او هیچ کتابی اخیراً نوشته یا کتاب جدیدی نوشته اخیراً؟ در این حالت کتاب اسم هست و جمع و قابل شمارش. آفرین. پس ما میایم از any استفاده میکنیم برای اون. That's it. Thank you for attending on my YouTube channel. Please don't forget to like, subscribe my channel and ring the bell. Thank you so much. Farewell. Goodbye. دوستان مرسی که در کانال یوتیوب من شرکت کردین. لطفاً لایک، سابسکرایب و زنگوله فراموش نشه تا وقتی ویدیو جدید میذارم یوتیوب شما رو هم باخبر میکنه. تا درودی دیگر، بدرود.